کنیم از دلیر مردان و سنگر نشینان و سنگر وریزان، کج کلاهان و نیل سوارانی که در جنگ با شاهان ظالم نقش به سزایی داشت. سرداری همچون عبدال خان و علی مردان خان، روحشان شاد و یادشان گرامی باد. بنابر درخواست صاحبان اگر ایران نداشتی بختیاری، چه کس می کرد در تو مرزداری؟ اگر ایران نداشت چالنگ و هفلنگ، چه کس با دست خالی می کند جنگ؟ اگر سردارهای بختیاری نمی بردند لشکر ز آسمانی، کجا مشروطیت برپا شدستی؟ کجا می رفت بیرون بت پرستی؟ ابوالقاسم کجا رفت دادهایش که لرزد پهلوی از رادهایش؟ کجا بیرق کش آن ایل چالنگ، علی مردان زند شمشیر بر سنگ؟ کجا مهراب خان بختیاروند که هست نامش بلند همچون دماوند؟ آری شما بودید که در میدان مردی بایستادید بر هر روی فردی. یکی در کارزار با شاه افشار، عبدال خان زدید با تیر به سقف ارگ قندهار. دیگر در وقت استبداد قاجار، زدید با تیر به سقف طاق دربار. دیگر در قفرق با پیشروی ها بکوبیدید پوز پهلوی ها. کجا در دشت شیر با دست خالی، بیاوردید هزار برنو بلالی؟ روحتان شاد و یادتان جاودانه باد. من ز نژاد کورشم آزادهی پرشورشم، پیکان تیر آرشم خون رگ سیاوشم. من کاوه آهنگرم تا به ستم نیاورم، از شرم پرچم ساختم تا بر ستمگر تاختم. از غرب و از ماد آمدیم، ارژنگی و پاک آمدیم. من پارت اشکانیم، من شیر مرد پارسیم. موج خلیج فارسم، من شاه تنها خاورم. زیرا که آریاییم از قوم بختیاریم. چو شیر جوانان قرا چو برنا و پیر. ای داد ای داد ای داد، ز شیهه اسبان و بنگ جرس، سواران نامی همه یک نفر. تا جنگ زرگ تا به کلونچی، ممسال سوار یا هزار تفنگچی.
سوار دلیران جنگیز 74 کشیدند اسبان بکردند زین کجایند شیران زاک رست نشین مزعیل تبار بختیارم پلنگ زرده و کوه منارم 1000 سالی که به کوه سارم همه سوا دشمنون جنگ بیده کارم موز شیرون جنگ قندهارم به روز جنگ گوی اسفندیارم مغول زهل نکرد بیا بوارم دشمن اوی نخرده ز چشم سارم ایدان شیر و پلنگ و نهنگ تبه شد به چنگم به میدان جنگ چو فردا برآید بلند آفتاب سر جنگ جویان برآید ز خواب روانه شدن سوی میدان جنگ ز آواز روبه نترسد پلنگ یاده علی مردان خان شادن بیروز تا کل بزن بیروز تا کل بزن تا ما کنم جنگ شمشیرم به گل زنم سیل چالنگ مندلی شیر علی مردم تا کل بزن بیروز تا کل بزن که لباساکی تو فکشین زمم سالم سوار زراکی مندلی شیر علی مردم کاغذی بنویسم کاغذی بنویسم به هنگ عواز رو خواه و روانم زخین سرباز من دلی شیر علی مردم بیاد سرداران شجاع روبروی شاهان ظالم ایستادند روحشان شاد یادشان گرامی شمشیر علی مردان شمشیر علی مردان طلای بیغش به زمین برقی زنه به آسمون تشمم دلی شیر علی مردان
گلونه باله گرن ز کوه فردون اسم شان پای کنی شاعری مردون مندلی شیر علی مردون تفنگ علی مردون تفنگ علی مردون هم با سرای کرد سرنگ و کل پوستی رنه بلای کرد مندلی شیر علی مردون کنه تیب کنه سپاه کنه فراشان ره برین دام و دلون بیان سر لاشان من دلی گو گپم کل اختیارم من تهران نفرش اولاد ندارم شاد و یادش گرامی باد